سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد 9 نشانه سکته مغزی که یک ماه قبل از وقوع رخ میده ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. سکته‌های مغزی زمانی اتفاق می‌افتند که جریان خون طبیعی به مغز مختل میشه که میتوان آن را به دو علت اصلی نسبت داد: سکته مغزی ایسکمیک و سکته هموراژیک. سکته مغزی ایسکمیک زمانی اتفاق میفته که انسداد در رگ خونی که اکسیژن و مواد مغذی مغز رو تامین میکنه به وجود میاد. این انسداد میتونه ناشی از لخته شدن خون یا تجمع پلاک در رگ‌های خونی باشه که منجر به محدود شدن یا توقف جریان خون به ناحیه خاصی از مغز میشه. از سوی دیگه سکته مغزی هموراژیک زمانی رخ میده که خونریزی در مغز به وجود بیاد که اغلب ناشی از پارگی یا نشت یک رگ خونی است. این خونریزی باعث تجمع خون در بافت‌های اطراف میشه و بر ساختارهای ظریف مغز فشار وارد میکنه. هر دو نوع سکته مغزی میتونه عواقب شدیدی بر عملکرد مغز داشته باشن و بسته به ناحیه آسیب دیده علائم عصبی مختلفی ایجاد میشه. سکته مغزی میلیون ها نفر رو در سراسر جهان تحت تأثیر قرار میده و به طور قابل توجهی بر توانایی‌های فیزیکی و شناختی اونها تأثیر میذاره. توجه به این نکته مهمه که سکته مغزی اغلب با علائم هشدار دهنده همراهه. در این ویدیو 9 علائم هشدار دهنده اولیه سکته مغزی رو که ممکنه یک ماه قبل از وقوع بپیونده، درک این نشانه‌های هشدار دهنده به شما این امکان رو میده که سلامت خود رو در اولویت قرار بدید و در صورت لزوم به موقع به دنبال مراقبت‌های پزشکی، تست آزمایش و MRI باشید. نشانه اول سردردهای مکرر و شدیده. یک علامت هشدار دهنده مهمه که ممکنه سکته مغزی قریب الوقوعی در پیش باشه. ظهور ناگهانی سردردهای شدید به عنوان سردردهای صاعقه‌ای هم شناخته میشه. این دو سردردها شدید هستند و میتوان آن رو از سردردهای معمولی و میگرن تشخیص داد. سردردهای صاعقه‌ای با درد ناگهانی، انفجاری و طاقت فرسا مشخص میشه که در عرض 1 دقیقه به اوج خود میرسه. برخلاف سردردهای معمولی، سردردهای صاعقه‌ای یا رعدی به طور ناگهانی و بدون علامت شناخته شده رخ میده و این میتونه حتی در زمانی که در حالت استراحت یا درگیر فعالیت‌های شدید و غیر شدید هستید هم رخ بده. شدت درد اغلب به عنوان شدیدترین سردردی است که تا به حال تجربه کرده اید و حتی ادامه دادن به کارهای روزانه رو دشوار میکنه. افرادی که این نوع سردردها رو با سکته مغزی تجربه میکنند اغلب احساس سنگینی مانند فشار در اطراف سر رو گزارش دادن که ضروری است در صورت احساس این نوع سردردها به دنبال مراقبت‌های فوری پزشکی باشید. نشانه دوم زوال شناختی و مشکلات حافظه است که قبل از سکته مغزی رخ میده. در ابتدا این تغییرات ممکنه ظریف باشه اما با گذشت زمان بیشتر محسوس میشن. افراد مبتلا به زوال شناختی ممکنه در یادآوری رویدادهای اخیر یا یادگیری چیزهای جدید مشکل داشته باشند. کارهای ساده مانند دنبال کردن یک مکالمه یا انجام فعالیت‌های روزمره رو میتونه براشون سخت باشه و این میتونه باعث بشه که شخص بیمار احساس ناامیدی، تحریک پذیری و یا حتی از دست دادن اعتماد به نفس رو تجربه کنه. مشکلات گفتاری نیز نشانه‌های رایج زوال شناختی است که با خطر سکته مغزی مرتبطه. بیمار در یافتن کلمات مناسب یا درک آنچه که دیگران میگویند یا مینویسند مشکل پیدا میکنه و میتونه منجر به سردرگمی یا سوء تفاهم بشه. این تغییرات در مهارهای گفتاری و ارتباطات و روابط اجتماعی تأثیر میذاره. تشخیص و درمان زود هنگام زوال شناختی برای مدیریت علائم هشدار دهنده سکته بسیار مهمه. نشانه سوم حمله ایسکمیک گذرا می باشه که به عنوان سکته کوچک نیز شناخته میشه. این نوع سکته یک دوره موقتی است که در آن علائمی شبیه به سکته ایجاد میشه. این علائم میتونه چند دقیقه تا چند ساعت طول بکشه و سپس به طور کامل ناپدید شن. مهمه که این علائم رو نادیده نگیرید، حتی اگه خود به خود از بین برن. حمله ایسکمیک گذرا به عنوان علائم هشدار دهنده عمل میکنه که نشون میده ممکنه فرد در آینده نزدیک در معرض خطر بیشتری برای سکته مغزی کامل قرار بگیره. نشانه چهارم ضربان نامنظم قلبه که به اون تپش قلب
ضربان قلب سریع هم گفته میشه که به نام فیبریلاسیون دهلیزی معروفه که میتونه خطر سکته مغزی رو افزایش بده. در این اختلال ضربان نامنظم یک اختلال ریتم قلب رو به وجود میاره که باعث میشه حفره‌های فوقانی قلب به جای انقباض به لرزه بیفتن و این میتونه منجر به تشخیص لخته‌های خونی بشه که میتونه به طرف مغز حرکت کنن و باعث سکته مغزی بشه. اگه متوجه هر گونه بی‌نظمی در ریتم قلب خود شدید، مانند احساس تپش در قفسه سینه، مهمه که با یک ارائه دهنده مراقبت‌های بهداشتی و پزشکی مشورت کنید. اونها میتونن خطر سکته مغزی شما را ارزیابی کنن و در مورد گزینه‌های مناسب با شما صحبت کنند. نشانه پنجم تغییرات ناگهانی در بیناییه که حالت مه آلودگی و یا کاهش دید رو به همراه داره. این اختلالات بینایی میتونه نشانه از کاهش گردش خون در مغز باشه که بر ضرورت جستجوی فوری ارزیابی پزشکی تاکید داره. افراد ممکنه در تمرکز، نگاه کردن، درک اشیا و یا از دست دادن ناگهانی بینایی در یک و یا هر دو چشم با چالش‌هایی مواجه بشن. در این مواقع باید سریعاً به چشم پزشک و یا متخصص مغز و اعصاب مراجعه کرد تا علل زمینه‌ای و اقدامات لازم رو انجام بدن. این متخصصان می توانند معاینات تخصصی رو برای ارزیابی قابلیت‌های بینایی و روش‌های درمانی برای شما شرح بدن. نشانه ششم سرگیجه مداومه که عدم تعادل و یا مشکلات هماهنگی رو به همراه داره و به عنوان علائم هشدار دهنده برای سکته مغزی شناخته شده است. هنگامی که جریان خون به مغز کاهش پیدا میکنه، اختلالاتی در سیستم دهلیزی رخ میده که بر توانایی فرد برای حفظ تعادل و جهتگیری تأثیر میذاره. شخص بیمار مدام احساس سرگیجه و یا سبکی سر میکنه. این احساس گیجی میتونه به طور قابل توجهی کارهای روزانه رو مختل بکنه و ممکنه با تغییر در وضعیت یا حرکت سر تشدید بشه و به طور بالقوه منجر به آسیب یا عوارض بیشتری میشه. اگه فردی دچار سرگیجه، عدم تعادل یا مشکلات هماهنگی مدام رو تجربه میکنه، برای شناسایی علت اصلی و ارزیابی خطر احتمال سکته مغزی باید با یک ارائه دهنده مراقبت‌های پزشکی و بهداشتی تماس بگیره. نشانه هفتم، اگه به طور ناگهانی در یک طرف صورت، بازو و یا پای خودتون احساس بی‌حسی و یا ضعف میکنید که این میتونه نشانه از سکته مغزی قریب الوقوع باشه. این زمانی اتفاق میفته که جریان خون به آن قسمت از مغز شما مختل میشه و بر عملکردهای حرکتی کنترل شده توسط آن ناحیه تأثیر میذاره. توجه دقیق به این علائم بسیار مهمه، زیرا ممکنه شروع خفیف سکته رو به همراه داشته باشه. هنگامی که یک سکته در شرف وقوع، بی‌حسی یا ضعف معمولاً به طور ناگهانی و بدون هیچ دلیل واضحی ظهور میکنه و این میتونه سمت راست یا چپ بدن رو تحت تاثیر قرار بده. از صورت شروع میشه و تا بازو و پاها ادامه پیدا میکنه. افرادی که این حالت رو تجربه میکنن ممکنه ابتدا احساس گزگز یا سوزن شدن و به دنبال اون از دست دادن حس و کنترل در سمت آسیب دیده رو تجربه کنند. جدای از احساسات فیزیکی ممکنه متوجه ضعف صورت نیز بشن که میتونه باعث افتادگی یک طرف صورت و یا مشکل در بستن کامل یک چشم باشه. حرکات بازو یا پا در سمت آسیب دیده ممکنه چالش برانگیز بشه. کارهای ساده مانند گرفتن اشیا و یا حتی راه رفتن دشوار و یا غیر ممکن بشه. تشخیص این علائم و در صورت بروز بی‌حسی یا ضعف ناگهانی در یک طرف بدن بسیار مهمه که باید در این جور مواقع فوراً به پزشک مراجعه کنید. نشانه هشتم چالش‌های ارتباطی ناشی از مسائل گفتار و زبان هستش. اختلال در گفتار، لکنت و یا مشکلات در درک گفتار دیگران میتونه به عنوان شاخص سکته قریب الوقوع باشه. هنگامی که مرکز گفتاری در مغز تحت تاثیر قرار میگیره، میتونه منجر به طیف وسیعی از چالش‌های ارتباطی بشه. یک علامت هشدار دهنده رایج در ارتباط با گفتار، تلاش برای یافتن کلمات مناسب یا بیان موثره. فرد بیمار در به خاطر آوردن کلمات آشنا با مشکل مواجه میشه و یا ممکنه
ناخواسته اونها رو با کلمات نادرست در طول صحبت خود جایگزین کنه و این میتونه سبب ناامیدی شخص بشه، زیرا فرد بیمار سعی میکنه افکار خود رو به طور دقیق منتقل کنه و اغلب به عبارات مبهم و یا ناقص ختم میشه. مشکل در صحبت کردن زمانی اتفاق میفته که مایچه‌های مورد استفاده برای صحبت کردن تحت تاثیر کمبود جریان خون در مغز قرار میگیرند. افرادی که گفتار نامفهوم دارند ممکنه به نظر برسه که در حال زمزمه کردن هستند و یا در تلفظ کلمات مشکل دارند و این میتونه درک اونها رو برای دیگران سخت کنه. و آخرین نشانه سکته مغزی افزایش فشار خون بالاست که یک عامل خطر اصلی برای سکته مغزیه. مهمه که به طور منظم فشار خون خودتون رو چک کنید. اگه فشار خون بالا کنترل نشه میتونه به عروق خونی مغز آسیب وارد کنه و خطر سکته مغزی رو افزایش بده. شما میتونید با پیروی از یک رژیم غذایی سالم مانند سبزیجات و میوه‌های مغذی، ورزش منظم، مدیریت استرس و مصرف داروهای تجویز شده به طور مؤثر فشار خون خودتون رو کنترل کنید. با آشنایی با این نوع هشدار که ممکنه یک ماه قبل از سکته مغزی ظاهر بشه، میتونید اقدامات پیشگیرانه‌ای برای محافظت از سلامت خود و به طور بالقوه جلوگیری از یک رویداد تغییر دهنده زندگی انجام بدید. سپاس از اینکه تا پایان این ویدیو با ما بودید. دوستان با لایک کردن این ویدیو و به اشتراک گذاری اون با دوستان و خانواده خودتون به سلامت اونها کمک کنید. به یاد داشته باشید سلامتی با ارزشترین سرمایه هر شخص می باشه. در حفظ آن کوشا باشید.